امشب در 24 خبر فوری جو بایدن در اسرائیل گفته حتی به قیمت شکست مذاکرات سپاه در فهرست گروه‌های تروریستی باقی میمونه. رئیس جمهوری آمریکا به شبکه 12 تلویزیون اسرائیل گفته برای جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای گزینه آخر استفاده از زوره. جو بایدن میگه روابط ایالات متحده و اسرائیل عمیق‌تر از هر زمان دیگریه. یائیر لاپید رئیس جمهوری آمریکا رو بهترین دوست کشورش خونده. بلندپروازی‌های پهپادی جمهوری اسلامی و پدافند منطقه‌ای، چطور اسرائیل و شرکای عرب پرنده‌های ایران رو شکار می‌کنند؟ از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. 3:30 بعد از ظهر اینجا در واشنگتن، نیمه شب در تهران و 10:30 شب در اورشلیم، جایی که جو بایدن رئیس جمهوری ایالات متحده در اولین سفر رسمیش به خاورمیانه با رهبران اسرائیلی دیدار کرده. رئیس جمهوری آمریکا به شبکه 12 اسرائیل گفته سپاه پاسداران در لیست گروه‌های تروریستی باقی میمونه حتی اگر این کار به قیمت شکست مذاکرات احیای برجام باشه. بایدن در اسرائیل در گفتگو با شبکه 12 کشور گفته که سپاه پاسداران جمهوری اسلامی در فهرست گروه‌های تروریستی باقی میمونه، همونطور که بهتون گفتم حتی اگر مذاکرات احیای برجام شکست بخوره. شما به نگه داشتن سپاه پاسداران در لیست گروه‌های تروریستی متعهد میمونید حتی اگه این به معنی خاتمه توافق برجام باشه. درسته؟ بله. شما قبلا هم گفتید که اطمینان میدهید ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا نمی‌کنه. آیا این به معنی اینه که شما در برابر ایران به اعمال فشار و عملیات نظامی دست میزنید؟ این آخرین راه حل ماست. بله. جو بایدن در این حال گفته که به دنبال صلحی وسیع‌تر و ثباتی گسترده‌تر در خاورمیانه است. تیمی از خبرنگاران ایران اینترنشنال برای پوشش ویژه این سفر در اسرائیل هستند. اینجا در استودیو هم سمیرا قرایی به ما پیوسته، آرش علایی، بابک اسحاقی و اشکان صفایی هم از اورشلیم هستن. همونطور که پشت سر من می‌بینید، اجازه بدید با سمیرا شروع بکنم. اول از همه در مورد همین مصاحبهش با کانال 12 اسرائیل بگو که نکات جدیدی بهش اشاره کرد. فرداد، مصاحبه که به شکل کامل منتشر نشده، بخش‌های خیلی کوتاهی از مصاحبه رو خود خانم یونیت لوی که خبرنگار شبکه 12 هست منتشر کرده. بخشی که راجع به توافق هست نکات بسیار مهمی داره، با اینکه کوتاه اما نکاتی که داره بسیار مهمه. از آقای بایدن میپرسه که با علم به این که توافق از میان میره، اگر بخوای همچنان سپاه رو در فهرست سازمان‌های تروریستی نگهداری، تصمیم گرفتی که این سپاه بمونه یا نه؟ که پاسخش آریه، به این معنی که بایدن میدونسته که اگر که سپاه رو در اون فهرست نگهداریم به معنای مرگ برجامه. با این همه این تصمیم رو گرفته. به همین آقای نفتالی بنت که پیشتر نخست وزیر اسرائیل بود، اگر یادت باشه خبر رو تلفنی داده بود و بعدتر حدود 1 ماه بعد طول کشید تا ما بفهمیم کاخ سفید تصمیم خودش رو راجع به سپاه گرفته. این یک نکته بسیار مهمی داره. خانم لوی بعدتر از اون میپرسه که آیا در رابطه با ایران حاضرن که از نیروی نظامی استفاده بکنن، که آقای بایدن میگه بله، اگر این به معنای آخرین گزینه پیش روی دولت آمریکا باشه به سراغ گزینه نظامی خواهند رفت. میخواد که بیشتر توضیح بده خانم لوی و آقای بایدن میگه که نمیخواد راجع به این مسئله گمان زنی بکنه، راجع با حدس و گمان حرف بزنه. قطعیت در اینه که آمریکا به هیچ عنوان حاضر نیست که ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه و برای این مسئله هم حتی اگر آخرین گزینه استفاده از نیروی نظامی باشه به سمت اون خواهد رفت. اجازه بده بریم به خود اورشلیم. همونطور که گفتم آرش علایی، بابک اسحاقی و اشکان صفایی از اورشلیم به ما پیوستن. آرش، گمان می‌کنم دست کم یک موضوع روشن شد و این که ایالات متحده اونطور که رئیس جمهوری این کشور میگه تحت هیچ شرایطی حاضر نیستش که سپاه پاسداران رو از گروه‌های تروریستی خارج بکنه حتی اگر این به قیمت شکست مذاکرات احیای برجام باشه. البته این چیزی بود که اسرائیلی‌ها ازش انتظار داشتن. از ابتدا می‌خواستن که آقای بایدن اسم سپاه پاسداران رو در لیست گروه‌های تروریستی نگه داره. فرداد امشب اولین شبی است که آقای بایدن در مقام ریاست جمهوری آمریکا در اسرائیل هست و چند ساعت پیش وقتی وارد شد به هواپیمای ایرفورس ون استقبال گرمی از او شد. هم رئیس جمهوری اسرائیل و هم نخست وزیر اسرائیل صحبت‌هایی کردن در مورد توافقات امنیتی و نظامی و اون چیزی که قرار نقشه راه باشه در طول چند سال آینده بین اسرائیلی‌ها و آمریکایی‌ها، که 100% همکاری‌های زیادی در بعد نظامی، در بعد حتی
علمی خواهد داشت بین این دو کشور. امشب شب بسیار زیبایی است در اورشلیم، هوای بسیار مطبوع، ماه کامل و پشت سر من همونجور که می‌بینید به افتخار ورود رئیس جمهوری آمریکا پرچم‌های دو کشور به اهتزاز در اومد، البته به صورت دیجیتال روی دیوار انداختند. میخوایم از راجع به آقای بایدن صحبت بکنیم و راجع به اینکه واقعا ایشون الان یکی از سیاستمداران قدیمی آمریکاست، یک سیاستمداری است که حدوداً 50 ساله در سیاست بوده. امروز وقتی داشت صحبت میکرد در فرودگاه داشت میگفت اولین بار که اومده به اسرائیل سال 1972 بوده و قبل از اولین رئیس جمهوری آمریکا. اون موقع اسرائیل چه شکل سیاسی داشت؟ از لحاظ سیاسی اون موقع سال 1972 تا الان چقدر تغییر کرده؟ بله خب اون زمانی که اولین بار بایدن به اسرائیل اومد در سال 1972 نخست وزیر اسرائیل گلدا مئیر بود. در واقع اولین نخست وزیر و تنها نخست وزیر زن اسرائیل. آخرین سالهایی بود که همچنان احزاب چپ یعنی حزب کارگر در اسرائیل حکومت میکرد. در واقع 5 سال بعد از اون بود که حزب کارگر انتخابات رو باخت و بعد از اون خیلی کم شده که حزب کارگر، شاید فقط 4-5 سال حزب کار در اسرائیل روی کار بوده. یک کشور همچنان سوسیالیستی بود یا سوسیال دموکرات بود به نوعی، همچنان کیبوتس‌ها یا مزارع اشتراکی بسیار در اسرائیل در واقع قدرت داشتند. رابطه اسرائیل با جهان مانند رابطه امروزش نبود. هنوز شاید نیمی از جهان اسرائیل حتی به رسمیت نشناخته بودند. از برخی از کشورهای آسیای شرقی بگیرید تا هند و خیلی کشورهای دیگه هنوز اسرائیل به رسمیت نشناخته بودند. اما از اون طرف بعضی از کشورها مثل ایران بودند که در واقع رابطه بسیار قوی در اون زمان با اسرائیل داشتن. موضوعی که تغییر کرده اون زمانی که بایدن به اسرائیل برای اولین بار اومد، ایران متحد اسرائیل حساب میشد. دو کشور حتی بحث داشتن در مورد کارخونه در واقع کارخانه‌های نظامی مشترک در ایران بسازن. اما این بار که اومده اوضاع تغییر کرده. اسرائیل یک کشوری هست که از بسیاری نظرها پیشرفت کرده، روابطش با جهان هم عوض شده و البته جمهوری اسلامی ایران، کشور ایران البته امروز دشمن اسرائیل، شاید دشمن درجه 1 اسرائیل هست و نه دوست و متحد اون. در این تراجم این تغییرات گفتی در 50 سال گذشته، الان می‌بینیم همینجور که اشکانم گفت و رئیس جمهوری اسرائیل هم آقای هرتزوگ گفت، اسرائیل الان شده یک قطب نظامی، یک قطب علمی در منطقه. لحاظ کشاورزی خیلی پیشرفت کرده. شاید 50 سال پیش ایران و اسرائیل خیلی نزدیک بودن از لحاظ علمی و نظامی به هم دیگه، ولی از زمان انقلاب اسلامی ایران ما فرار مغزهایی در ایران شاهد بودیم که شاید خیلی هاشون حتی اومدن به اسرائیل و الان دارن در اینجا کار میکنن یا در آمریکا کار میکنن و این فرار مغزها هنوز هم ادامه داره. تو یه بار به من گفتی که اولین بار که به اسرائیل اومده بودی دهه 70 میلادی بود. از لحاظ اجتماعی این کشور چقدر تغییر کرده در طول این مدت؟ بدون شک سال 72 که جو بایدن اولین بار به اسرائیل اومد درست 1 سال قبل از جنگ یوم کیپور بود، جنگی که بسیاری از مسائل را در اسرائیل تغییر داد. جنگ بسیار سختی بود و زمانی بود که هم اسرائیل در این جنگ به سر می برد و هم از لحاظ اقتصادی بسیار بسیار با مشکل مواجه بود. من در اواسط سال 70 میلادی با اینکه کودک بودم در سفری به اسرائیل وضعیت اجتماعی اسرائیل را بسیار سخت دیدم. تقریبا بنزین به سختی پیدا می شد، قیمت کالاها بسیار گرون بود، تحریم هایی که اعراب بر اسرائیل تحمیل کرده بودند و بسیاری از کشورهای اروپایی مجبور بودند اون را قبول کنند بسیار سنگین بود. من به یاد دارم که بسیاری از اجناس مثل پپسی، مثل حضورتون عرض کنم، چیزهایی که خیلی در ایران ما خیلی عادی و ساده بود در اسرائیل پیدا نمیشد. ماشینی مثلا تویوتا در اسرائیل اون موقع وجود نداشت. اما آرام آرام اسرائیل هم به وضع اقتصادی خودش رسیدگی کرد، هم دانش و پژوهش را پرورش داد، هم از نظر نظامی پیشی گرفت و باید باز در این رابطه با ایالات متحده گفت که در تمامی این دوران ایالات متحده همیشه در کنار اسرائیل بوده، با آنکه مخالفت‌ها و تنش‌ها بین دولت‌های متفاوت
در اسرائیل و در ایالات متحده وجود داشته، اما هیچگاه ایالات متحده و هیچ کدام از رؤسای جمهوری ایالات متحده اسرائیل را به حال خودش رها نکردند و هم از لحاظ مالی و هم از لحاظ نظامی و هم از لحاظ سیاسی همیشه پشت اسرائیل بودند. راجع به این پشتیبانی رؤسای مختلف جمهور آمریکا گفتی. درست چند ساعت پیش سخنگوی شورای امنیت ملی آمریکا آقای جان کربی که قبلا در پنتاگون بود، سخنگوی پنتاگون بود، داشت صحبت میکرد راجع به برنامه فردای رئیس جمهوری با خبرنگاران و گفتش که دولت بایدن تا حالا متعهد شده که 4.8 میلیارد دلار به اسرائیل کمک کنه. بیشترش خب البته کمک‌های نظامی بوده، ولی بخشش هم به کمک‌های علمی برمیگرده و در واقع همکاری‌های علمی که مخصوصا در زمینه هوش مصنوعی و آرتفیشال اینتلیجنس قرار دو کشور با هم انجام بدن. راجع به بعضی از این تکنولوژی‌ها صحبت کنیم. الان یکی از این تکنولوژی‌هایی که خیلی بهش کاخ سفید روش زوم کرده و اسرائیلی‌ها هم خیلی ازش به نظر میاد که بهش افتخار بکنن، این تکنولوژی پرتو آهنین هست. در واقع یک سیستم دفاع ضد موشکی و ضد پهپادی لیزری که تا حدودی هم به نظر میاد از آرتفیشال اینتلیجنس یا هوش مصنوعی بهره میبره. یه خورده بیشتر راجع به سیستم پرتو آهنین به ما توضیح بده. بله خب این سیستم پرتو آهنین چند سال پیش در واقع شروع کردن که اون رو بسازن در اسرائیل و در واقع از اون زمان اون رو گسترش دادن. چند ماه پیش برای اولین بار آزمایش شد، آزمایش موفقی هم بود به گفته مقامات اسرائیل. اما که چرا رفتن اسرائیل به این سو؟ در واقع بعد از اینکه سیستم گنبد آهنین ساخته شد، مشکلی که گنبد آهنین داره، علیرغم اینکه بیش از 90% موفقیت داشته در رهگیری و در واقع سرنگون کردن راکت‌ها، هزینه اون هست. یعنی اینکه گروه‌های مانند حماس یک راکتی میسازند که شاید $500 حتی $1000 هزینهش بشه، اما در واقع هر باری که گنبد آهنین به کار بیفته $100,000 $150,000 هزینه داره. این سیستم جدید $3 هزینه داره، اما یک مشکل هم داره، فقط در هوای صاف کار میکنه. بله البته من نمیدونم آیا بتونم 1 دقیقه از اتاق فرمان وقت بگیرم که راجع به گنبد آهنین هم صحبت کنیم یا نه. اتاق فرمان خیلی کوتاه اگر بگی آرش. اوکی، برمیگردیم پس دوباره راجبش با هم صحبت کنیم. برمیگردیم. من به خاطری که راجبش با هم می‌خواستیم صحبت کنیم خیلی پس فکر می‌کنی 1 دقیقه رو الان بهمون بتونید بدید یا نه؟ دیگه هوا خوبه، یارانم اونجا جمعید، پرچم به حضورتون برید. اون 1 دقیقه هم مال شما. عالیه واقعا. خدایش دست درد نکنه فرداد. راجب گنبد آهنین داشتیم صحبت می‌کردیم، چه تکنولوژی خوبی بود. همونجوری که گفت اشکان یه تکنولوژی گرون قیمتی هر بار که شلیک میکنه $10,000 قیمت اون موشکاست و الان سعی میکنن که جایگزین کنن. این گنبد آهنین به نظر میاد که یه سیستمی که هم آمریکایی‌ها میخوان داشته باشن و هم کشورهای عرب میخوان داشته باشن. خود راجبش توضیح بده کوتاه. بله، گنبد آهنین در حقیقت در اسرائیل به اون گنبد نجات بخش میگویند که در بسیاری از جنگ هایی که بین اسرائیل و نوار غزه روی داده است که کشته شدن افراد بسیار زیادی در اسرائیل جلوگیری کرده و این باعث شده که واکنش اسرائیل هم در غزه کمی بهتر باشه و متفاوت باشه و آنچنان واکنش سختی نشون نده و جنگ گسترده تر نشه. اما در حال حاضر در جهان گنبد آهنین تنها سامانه هوایی هستش که تا 90% موفقیت آمیز هستش و میتونه راکت ها و موشک های میان برد و نزدیک را در هوا شکار بکنه. فرداد 1 دقیقه طلب تو. ممنونم از تو. آرش علی، برمیگردیم حالا باز به شما. آرش علی، بابک اسحاقی و اشکان صفایی در اورشلیم گرم. اینجا در استودیو هم که اونقدر گرمای اونجا رو نداره اما گرمای خود ما اینجا رو پر رونق کرده. سمیرا قرایی با ماست. فکر میکنم آن چیزی که از همه با اهمیت تر هست در این ساعتهای گذشته 2 جمله هستش که خیلی هم با فقط یک بله رئیس جمهوری آمریکا تایید کرد در همین مصاحبهش. یک، این که دیگه الان با ضرس قاطع میتونیم بگیم که تحت هیچ شرایطی رئیس جمهوری آمریکا حاضر نیست سپاه پاسداران از فهرست گروه‌های تروریستی خارج بکنه. و 2، اینکه به زعم او احتمال استفاده از زور در مرحله آخر وجود داره. دقیقاً
این گفتگو البته من الان متوجه شدم که یک روز قبل از سفر آقای بایدن اینجا در واشنگتن انجام شده بین آقای بایدن و خانم لوی و این اطمینان رو داره به اسرائیل در واقع میده که آمریکا حاضر نمیشه که به خواسته های جمهوری اسلامی ایران تن بده و در واقع به نوعی داره به اسرائیل اطمینان خاطر رو میده که اون خواسته های فرابرجامی که ایران داره از سوی آمریکا قابل قبول نیست و در نتیجه توافقی حاصل نخواهد شد که مطابق خواسته های فرابرجامی جمهوری اسلامی ایران باشه. بسیاری در شبکه‌های اجتماعی این رو مطرح کرده بودن که ای کاش آقای بایدن یک جمله کامل راجع به استفاده از نیروی نظامی میگفت و تنها به گفتن یک بله بسنده نمی‌کرد. اگر نگاهی بیاندازیم در این 2 سال اخیری که آقای بایدن هست اینکه کجاها کاخ سفید اومده راجع به استفاده از نیروی نظامی صحبت کرده. تنها یک بار در دسامبر سال 2021 فرداد یک نشستی برگزار شد در شورای امنیت ملی آمریکا و در اون نشست گزینه حمله نظامی به تأسیسات هسته‌ای ایران مطرح شد. در نشستی که جک سالیوان هم حضور داشت ولی محدود به همون موند و مشخص نشد که نتیجه اون جلسه چه بود. یک بار پس این مسئله در شورای امنیت ملی آمریکا بررسی شده و قبلتر از اون هم چند روز قبل از برگزاری نشست یک بیانیه نمیدونم یادت هست یا نه منتشر شد که 2 تا از رؤسای سابق CIA هم زیرش رو امضا کرده بودن. افرادی مثل آقای پانتئا، مثل دیوید پتراوس از بایدن خواسته بودند که یک کاری بکنه که ایران دوباره از آمریکا بترسه. این نکته کلیدی اون بیانیه بود که میگفتند ایران ترسش از آمریکا ریخته و به همین خاطر به این شکل دنبال سلاح هسته‌ای داره میره و به این خاطره که داره در منطقه این رفتارها رو انجام میده. اگر دوباره از آمریکا بترسه این کارها این و رفتارهای منطقه‌ای رو پیگیری برنامه هسته‌ای غیر صلح‌آمیز رو میذاره کنار. کارزاری بود که موقع رو انداخته بودن. این مربوط میشه به حالا تهدیدات نظامی یا مثلا مسئله نظامی که آمریکا بخواد متوجه ایران بکنه. حالا گذشته از این گفتگو یک مقاله الان لس آنجلس تایمز من دیدم که منتشر کرده که عنوان جالبی داره. میگه که مسئله سفر منطقه بایدن نفت نیست، ایرانه. و در این گفتگو با مارتین ایندیک صحبت کرده، فرستاده آمریکا، در واقع فرستاده ویژه آمریکا در امور خاورمیانه، که به این اشاره میکنه که شاید بایدن فکر بکنه که به دنبال افزایش نفت در بازار، بیشتر آمدن بشکه‌های نفت در بازار راهی خاورمیانه شده، ولی تمامی رهبران در خاورمیانه معتقدند که بحث اصلی بحث ایرانه و بعد راجع به ایران صحبت بشه. آقای ایندیک میگه که ایران و رفتار منطقه ایران مثل یک چسب شده که کشورهای عرب منطقه و اسرائیل رو به هم نزدیک کرده. همون چیزی که چندین ماه خودمون در رسانه‌ها هم میگیم که داشتن دشمن مشترک سبب نزدیکی اسرائیل و کشورهای عرب شده. حتما به تو برمیگردیم سمیرا. بحث مهمی هست. همونطور که پیشترم بهتون گفتم، جو بایدن در سفرش به اسرائیل گفته که دولت آمریکا به روند همگرایی با اسرائیل در منطقه ادامه میده. همزمان یائیر لاپید نخست وزیر دولت انتقالی اسرائیل هم از بایدن به عنوان یکی از بهترین دوستان اسرائیل نام برده. در طول سفر رئیس جمهور بایدن به موضوع ایجاد یک ساختار امنیتی و اقتصادی جدید با کشورهای خاورمیانه خواهیم پرداخت. همینطور در مورد ضرورت بازسازی یک ائتلاف قوی بین‌المللی که برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی متوقف کند بحث و گفتگو خواهیم کرد. سفر رئیس جمهوری آمریکا به خاورمیانه با واکنش منفی جمهوری اسلامی روبرو شده. ایران گفته این سفرها برای اسرائیل امنیت ساز نخواهد بود. سمیرا قرایی همچنان اینجا در استودیو با ماست و همینطور منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه هم از اورشلیم به ما پیوسته. آقای منشه امیر، با شما شروع می‌کنم. همه رسانه‌ها می‌بینم که حرف از یک خاورمیانه جدید میزنن، اما آنچه که به نظر میاد سرش اجماعی وجود نداره این هست که این خاورمیانه جدید چه شکلی خواهد بود. ایالات متحده، اسرائیل و کشورهای عرب کجای این خاورمیانه جدید قرار خواهند گرفت؟ در همین ساعت‌های کوتاهی که از سفر رئیس جمهوری آمریکا به اسرائیل گذشته، شما چه افقی می‌بینید در آینده خاورمیانه؟ بله، صحبت کردن از آینده نوین هنوز خیلی خیلی زوده، ولی خشت اول رو نهادن و شما 3 نکته رو در اخبار امشب منعکس کردید که خیلی مهمه. یکی نوشته های آقای مارتین ایندیک
که یکی از دیپلمات‌های بسیار پرتجربه آمریکایی است و با از اسرائیل هم شناخت بسیار نزدیکی داره، که گفته است نه فکر نکنید که آقای بایدن میره عربستان که تولید نفت افزایش پیدا کنه، بلکه میره که راجع به مسائل ایران گفتگو بشه. فردا پنجشنبه گفتگوهای رسمی پرزیدنت بایدن با نخست وزیر اسرائیل و سران امور امنیتی آغاز میشه. ولی پیش از اون باز دو نکته دیگر رو گفتید که بسیار بسیار مهمه. یکی این که پاسداران تحریمش لغو نمیشه و دوم گزینه نظامی هست. البته نیم بندیشون صحبت کرد، قبول دارم، ولی میخوام یادآوری بکنم که این نخستین باره تا اونجایی که من به خاطر دارم که به صورت رسمی و علنی گفته میشه گزینه نظامی. من به خوبی به یاد دارم که اسرائیل تا چندی پیش به شدت ابراز نگرانی میکرد که وقتی که ایالات متحده هنوز با اشتیاق بسیار مایله که مذاکرات برجامی ادامه پیدا کنه، الان ما میشنویم که میگن دیگه ناامید شدیم و اجرا نخواهد شد. همیشه ایالات متحده میگفت اگر گفتگوهای وین به نتیجه نرسه ما گزینه‌های دیگر رو مورد بررسی قرار خواهیم داد. ولی اسرائیلی ها میدانستند، ابراز نگرانی میکردن که آمریکا هنوز هیچ گزینه‌ای رو روی میز نگذاشته، هیچ گزینه‌ای رو تهیه نکرده. از چی صحبت میکنن؟ الان هم باز آقای بایدن توضیح کامل نداد که گزینه نظامی یعنی چه و در چه ابعادی. در واقع میتونم خلاصه کنم و بگویم که پیش از آغاز مذاکرات با نخست وزیر اسرائیل و رهبران امور نظامی و امنیتی پاسخ خودشون رو گرفتن، ولی تا رسیدن به خاورمیانه نو هنوز گام‌های بسیار دیگری باید برداشته بشه. نقش کلیدی رو عربستان سعودی داره که اگر علنی بکنه روابطی رو که با اسرائیل داره، بله سفر آقای بایدن بسیار پربار بوده. آقای منشه امیر، با این ادبیاتی که الان آقای بایدن استفاده کرده، شما به درستی گفتید شاید هیچ موقع به این روشنی حرف از گزینه نظامی نزده بود. همیشه میگفتند که همه گزینه‌ها روی میز هست، میشد حد زد و خواند بین خطوط که منظورشون چی هست، اما به گزینه نظامی به طور مشخص آره یا نه نمیگفتند. با این ادبیات فعلی و با این حرف که سپاه پاسداران تحت هیچ شرایطی از فهرست گروه‌های تروریستی خارج نخواهد شد، چقدر میشه واقعا متصور شد که حالا آقای مالی در وین یا دوحه یا هر جای دیگری با همتایان ایرانیش بشینه و اصلا این مذاکرات از اینجا به بعد شانسی برای احیا داشته باشه؟ ببینید کی مذاکرات رو نمیخواد، کی برجام رو نمیخواد، کی نظارت بر برنامه‌های اتمی ایران رو نمیخواد؟ حکومت اسلامی ایران و شخص علی خامنه‌ای. اونها نخواستن از روز اولی که وارد مذاکرات برجامی شدن در وین، نمیخواستن به نتیجه برسه و مسلما امروز هم نمیرسه. منتها ما دو جناح داریم در ایران، یکی خامنه‌ای و سپاه پاسدارانه که تا حدودی علنی میگن که ما نمیخوایم، یکی آقای حسین امیرعبداللهیان وزیر خارجه است که میگه نه ما مایلیم که ادامه بدیم. چرا مایلیم ادامه بدیم؟ چون تا هنگامی که حکومت ایران میتونه کش بده و زمان بخره، میتونن بی دردسر برنامه‌های اتمیشون رو ادامه بدن بدون نظارت آژانس بین‌المللی و به نقطه به نهایی تولید بمب هسته‌ای نزدیک بشن، اونقدر نزدیک بشن که وقتی خامنه‌ای دستور داد در ظرف یک هفته دو هفته بتونن بمب رو تولید بکنن. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور اسرائیل از اورشلیم با ما. سمیرا، آقای منشه امیر اشاره کرد به صحبت‌های وزیر خارجه ایران. بارها آقای امیرعبداللهیان گفته که ایران توافقی رو نمیپذیره که منافع اقتصادیش مورد توجه قرار نگیره. الان حرفایی که رئیس جمهوری آمریکا میزنه کم و بیش شرایط رو روشن میکنه که آمریکا کجا ایستاده و ایران اگر بخواد این توافق رو بپذیره به نظر میاد که سپاه پاسداران دیگه یک گزینه مورد مذاکره نخواهد بود. دقیقاً همینطوره. صحبت‌هایی که آقای بایدن میکنه روشن هست که شاید باید برجام یا مذاکرات احیا رو تموم شده تلقی کرد، مخصوصا با سفر منطقه‌ای آقای بایدن. پیش در بلومبرگ گفته بود که
اروپا در تلاشه که بایدن این سفر رو بره و حالا ماحصل سفر هرچه باشه در رابطه با ایران، اروپا مجددا تلاش‌هایی رو آغاز بکنه یک مذاکرات دور دومی در دوحه داشته باشیم، مذاکرات غیر مستقیم که ما این رو از امور خارجه پرسیدیم، رد کردن، گفتن دور دومی در کار نیست. و با توجه به فشاری که در حال حاضر کشورهای عرب قراره که بر بایدن در این سفر بیارند، میدونیم که قراره بیارند، یکی فکر می‌کنم امروز صبح بود که NBC به نقل از چندین مقام آگاه کاخ سفید و اسرائیل خبر دادش که کشورهای عربی در رابطه با ایران و روشن شدن یک استراتژی منسجم بسیار مصرند. در واقع بر بایدن این فشار رو خواهند آورد که یک استراتژی منسجم به ما ارائه بده که در رابطه با ایران چه خواهی کرد. پس به نظر میرسه که با توجه به این سفر و فشاری که داره از سوی منطقه به بایدن وارد میشه، شاید تصور این که حالا یک دور دیگری از مذاکرات غیر مستقیم بخواد باشه، دیگه چنین تصوری واقعا تصور باطلی بخواد باشه، این که برجامی بخواد احیا بشه، با توجه به این صحبتایی که آقای بایدن با خبرنگار اسرائیلی کرده، این هم از سمت دیگه در واقع تردیدها بسیار زیادتر از قبل شده در رابطه با ادامه مذاکرات احیا و اینکه اصلا دیگه پیوستن به برجام بخواد تامین کننده منافع و امنیت ملی آمریکا باشه. ممنونم از تو سمیرا، قرار اینجا در استودیو با ما. ارتش اسرائیل گفته در طول چند هفته گذشته 4 هواپیمای بدون سرنشین غیر مسلح رو که ساخت ایران بودن و به سمت یک سکوی گازی دریایی کشور پرتاب شدن رهگیری و منهدم کرده. واشنگتن پست در یک مقاله نوشته که اسرائیل با نمایش فناوری سامانه دفاعیش به جو بایدن سعی میکنه توجه آمریکا رو برای دریافت کمک نظامی جلب بکنه. در عین حال از سفر بایدن برای بهبود روابطش با کشورهای عربی منطقه هم بهره میبره. این کشور میتونه با کمک شرکای عربش در منطقه پهپادهای ایران رو که از سوی نیروهای نیابتی پرتاب میشن شکار و منهدم کنه. به گفته نویسنده مقاله، اسرائیل از اون جهت نگران پهپادهای ایرانیه چون کوچکند و به همین دلیل شناسایی و رهگیری اونها دشواره. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس به ما پیوسته. آقای آرامش، میخوام اینو ازتون بپرسم که اگر بتونم تصویر آقای آرامش رو پیدا کنم، نمیدونم همکاران اگر بتونم وصل بکنم، همچنان آقای منشه امی رو نصف نیمه در صفحه میبینم، امیدوارم که آقای آرامش به ما وصل بشه. حالا تا بله وصل شد آقای آرامش. آقای آرامش، پیش از هر چیز اینو میخوام ازتون بپرسم، ادبیاتی که رئیس جمهوری آمریکا در این مصاحبهش با کانال 12 اسرائیل استفاده کرده، به نظر شما چه فضایی رو برای ما ترسیم میکنه در مورد آینده احتمال احیای برجام؟ برجام، اون چیزی که به عنوان برجام امضا شد و آقای ترامپ هم ازش خارج شد، احیای آن و اجرای دوباره آن با همون خط و نص و نقطه و پاراگراف غیر قابل اجرا بود. به خاطر همین در مذاکرات مشکل برخوردن. حتی زمان کارزار انتخابات من بارها میگفتم که برجام رو دقیقاً با اون نص سری برجام که ازش خارج شد آقای ترامپ دیگه نمیشه اون رو احیا کرد. هم جمهوری اسلامی اینجا موقعیتش فرق کرده، هم ایالات متحده و هم منطقه. نکته دوم، زیاده خواهی های جمهوری اسلامی و بعد از اون هم انزوای بیش از پیش جمهوری اسلامی بعد از به قدرت رسیدن بایدن. کشورهای اروپایی که بسیار مایل نبودن دست همکاری بدن با آقای ترامپ و کشورهای دیگه منطقه که به دلایل مختلف بیم و واهمه داشتن از ایجاد فشار مضاعف بر جمهوری اسلامی، الان دست همینها بازتر است برای همکاری با ایالات متحده. می‌بینیم که کشورهای اروپایی عملاً همرده و هم قطار و همشانه با ایالات متحده خواستار فشار مضاعف هستند بر جمهوری اسلامی. به نکته آخر انتخاباتی بود که در اسرائیل بود. آقای یائیر لپید و بنت این ائتلافی که ایجاد کردند، هرچند که ائتلافی است آنچنان خیلی نرم نیست نسبت به آقای نتانیاهو، در مورد ایران بسیار سفت‌تر و سخت‌تر هم باشد، ولی اون چهره چالش جویانه و مثل همون آقای ترامپ بسیار افراد از آقای نتانیاهو خوششون نمی آمد. به خاطر همین با او اکراه داشتن کار بکنن. مشکل رو یائیر لپید و بنت ندارد. مشکل جمهوری اسلامی دوچندان شده. نکته آخر، دشمن اکبر ایالات متحده روسیه در باتلاق اوکراین فعلا گیر کرده و نشان می‌دهد که تسلیحاتی که این دشمن اکبر و دشمن اصغر ایران فروخته، تجهیزات پدافند هوایی که در سوریه می‌بینیم مثلا کار نمی‌کنه یا خنثی شده توسط نیروهای اطلاعات امنیتی اسرائیل و ایالات متحده، دست ایالات متحده به اسرائیل بیش از پیش باز خواهد گذاشت که بلوف‌های امنیتی و نظامی جمهوری اسلامی رو بیش از پیش بخونند و بدونن که الان که روسیه داره از سوریه نیرو خارج میکنه و بره به اوکراین،
روسیه نیاد به کمک جمهوری اسلامی در یک همچین قهقرایی نخواهد آمد. به این قهقرایی که جمهوری اسلامی دارد خودش با عدم مذاکره با حسن نیت، با عدم مذاکره با خواسته هایی که معقول باشن درخواست میکنه. نکته آخرم بگم، گفتم نکته آخر بسیاری مخالف این سفر آقای بایدن بودن به منطقه. بخشی اونهایی هستن که مشکوک و مظنون و متهمن به لابیگری برای جمهوری اسلامی. میگفتن بله اصلا چرا باید بره اسرائیل، چرا باید بره به عربستان و سوریه؟ انگار لنز فوکس آنها، لنز زوم آنها و تمرکز آنها بیشتر بر اسرائیل و عربستان سعودی است تا جمهوری اسلامی یا منافع ملی ایالات متحده، هرچند که ممکنه اسمای چنین هم به یدک بکشند. ولی آنچه که منافع ملی حکم می‌کند به یک رئیس جمهور غیر ایدئولوژیک، یک رئیس جمهور غیر خودخواه باید بیاد و اون را تبیین بکند و اجرا بکند، همین است. ایالات متحده نیاز بیش از پیش دارد به اتحاد ائتلاف با متحدین دیرینش، عربستان سعودی، اردن، مصر و در رأس اونها هم اسرائیل. و آنچه که همه این کشورها را به هم نزدیکتر کرده خطر و یاغیگری‌های جمهوری اسلامی است در منطقه و اعمالی که در داخل ایران انجام میده. و به خاطر همین میگم روزهای خوشی رو جمهوری اسلامی در پیش نخواهد داشت و این ائتلاف ایالات متحده و متحدینش بسیار از پیش هم قوی‌تر خواهد شد. آقای آرامش خیلی کوتاه اگر بفرمایید، همه تمرکزها میدونم که به خصوص برای ما فارسی زبانان روی بحث ایران هست، بدون شک این موضوع مهمی هم است در سفر آقای بایدن، اما این روابط نزدیکی که بین کشورهای عرب و اسرائیل هم داره شکل میگیره، حرف از یک دفاع سامانه دفاعی مشترک هم فصل جدیدی هست در روابط خاورمیانه، اینطور نیست؟ بدون شک. من یک نکته بسیار عجیب و غریبی است که انگار انقلاب اسلامی با تمام مضرات و مشکلاتی که داشته یک چیز نکو داشته و اون هم ایجاد صلح، حداقل صلح پشت پرده بین کشورهای عربی و اسرائیل بوده. خطر جمهوری ایدئولوژیک اسلامی و خطر گسترش و عرض کنم بزرگ اضافه خواهی های همچین حکومت با تقویت بقیه گروه های بی‌ثبات و بی‌ثبات ساز در منطقه خطری است، نه تنها برای ایالات متحده و متحدینش، بلکه برای بازار آزاد، بلکه برای زندگی روزانه نرمال مردم، برای تجارت آزاد، برای رفت آمد آزاد، برای رفت آمد آبی، زمینی و هوایی آزاد. تمام اینها رو جمهوری اسلامی براش خطر ایجاد میکنه، از پداوند هوایی سیستم موشکیش گرفته تا دخالت‌هایی که میکنه توسط گروه‌های نیابتی و دیگر دارد حلقه بر این نظام تنگ‌تر میشه. ممنونم از شما آرش آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی از کالیفرنیا با ما. جو بایدن در این سفرش برای حمایت از اسرائیل گفته که برای صهیونیست بودن حتما نیاز نیست یهودی باشی. آقای بایدن البته گفته که برای صلح در خاورمیانه از راه حل تأسیس دو کشور حمایت میکنه و این کار رو بهترین امید برای فلسطینیان و همینطور اسرائیل خونده. موضوعی که آمریکا و اسرائیل بارها گفتن با وجود نگرانی‌های مشترک دیدگاه متفاوتی درباره برخورد با اون دارن. با این حال آقای بایدن در بدو ورود گفته که روابط دو کشور عمیق‌تر از همیشه است. روابط آمریکا با اسرائیل عمیق‌تر و قوی‌تر از گذشته است. ما ارتباط دو کشور رو در این سفر بیش از پیش تقویت می‌کنیم. آمریکا متعهد به امنیت اسرائیل. همینطور در این سفر درباره سیستم دفاعی متحد اسرائیل و کشورهای منطقه، حمایت آمریکا از گنبد آهنین و سیستم دفاعی لیزری جدید اسرائیل گفتگو خواهیم کرد. جو بایدن بود رئیس جمهوری آمریکا در بدو ورودش در فرودگاه بنگوریون تل‌آویو. یائیر لاپید نخست وزیر اسرائیل هم بایدن رو یک صهیونیست بزرگ خونده و گفته که رابطه جو بایدن با اسرائیل همیشه رابطه‌ای شخصی بوده. همچنان اینجا در استودیو سمیرا قره‌ای خبرنگار ما و از آن سوی دنیا آرش علایی، بابک اسحاقی و اشکان صفایی از اورشلیم با ما هستند. آرش دوباره برمیگردیم به تو. از یک دقیقه هم قرار این دور بیشتر بهت بدم فرصت. چقدر مورد توجه قرار گرفته این سفر در رسانه‌های اسرائیل؟ ما خودمون که اینجا پوشش میدیم بالاخره بخش قابل توجهش متمرکز بر ایران هست. آیا ایران در رسانه‌های اسرائیل اونجا تو خود روی زمین هم بحث اصلی است یا بیشتر مثلا بحث عربستان و کشورهای دیگه است؟ مرسی فرداد که برگشتی. من فکر کنم چون یه دقیقه رو ما گرفتی دیگه رفتی که دیگه برنگردی، ولی خوشبختانه ما اینجا نشستیم و مقاومت کردیم و شما برگشتید به ما. به حضور در شود که جواب سوال شما بله هست. اینجا ایران تهدید هستی حساب میشه، همونجور که در مصاحبه کانال 12 اسرائیل هم دیدید با بایدن بخشایش حداقل تمرکز بر روی ایران هست. ما هم که اینجا ایران اینترنشنال رو در واقع نمایندگی میکنیم، هر کی از ما میپرسه که مال چه شبکه‌ای هستیم، وقتی بهشون میگه ایران اینترنشنال، سوالات زیادی دارن از ما
راجع به ایران و چه اتفاقاتی میافته. ولی در مورد آقای بایدن صحبت کردیم که لحنش تغییر کرده. با اشکان میخواستم راجع به این داستان صحبت کنم که خب رئیس جمهور قبلی آمریکا هم دونالد ترامپ خیلی میگفت حمایت میکنه سرسختانه از نخست وزیر قبلی اسرائیل آقای نتانیاهو. روابط شخصی خیلی خوبی داشتن، سفر کرد به اسرائیل، خیلی حمایت‌های زیادی کرد. چه تفاوتی وجود داره بین حمایت‌های دموکرات‌ها، حزب دموکرات و حزب جمهوری‌خواه از اسرائیل؟ خب ببینید در واقع روابط این حمایت آمریکا از اسرائیل همواره گفته شده یک حمایت دو حزبی یا فراحزبی هست. اما به یکی دو تا نکته باید توجه کردی که اتفاقا این دموکرات‌ها بودن که اول حامی اسرائیل بودن بیشتر تا جمهوری‌خواها. یک آدمی مثل جورج بوش پدر از منتقدان اسرائیل بود. اما در سالهای گذشته اتفاقی که افتاده به ویژه در 5-6 سال گذشته در واقع گروه‌های چپگراتر در حزب دموکرات، پروگرسیو ها که اومدن، اینها به شدت منتقد اسرائیل هستن، بعضیشون حتی میشه گفت که ضد اسرائیل هستن و در واقع نگرانی که در اسرائیل وجود داره این است که شاید اینها بیان و قدرت رو در حزب دموکرات در دست بگیرن. اما خود جو بایدن امروز در واقع در همین مصاحبه که با کانال 12 داشت گفت که چنین اتفاقی نخواهد افتاد و اتفاقا به گفته او دست کم احتمال اینکه جمهوری‌خواها ضد اسرائیل بشن بیشتر هست. خب البته اون بخش چپگرایی که میگی در حزب دموکرات که الان حداقل 3-4 تا از نمایندگان مجلس آمریکا، خانم اینهال مومر، الکساندریا اوکازیو کورتز و رشیدا طالب که به اسم اسکواد شناخته میشن، به اسم جوخه شناخته میشن، منتقدین اصلی اسرائیل هستن در مجلس نمایندگان، ولی هنوز به نظر میاد در اقلیت هستن در حداقل در کنگره آمریکا که متشکل از 500 خورده نماینده هست. اما بخش دیگه‌ای که میخوام تو بهش بپردازی لطفاً بابک، راجع به سپاه پاسداران‌های پشت سرم شنیدیم اسمش میمونه در لیست گروه‌های تروریستی وزارت خارجه. این چه معنی خواهد داشت برای اسرائیل و فکر می‌کنی چه چالش‌هایی رو اسرائیلی‌ها باش روبرو خواهند بود در کشورهایی مثل سوریه، در کشورهایی که هم‌مرز اسرائیل هستن، در مواجهه با سپاه پاسداران انقلاب اسلامی؟ برای اسرائیل سپاه پاسداران و خطر سپاه پاسداران یک مسئله کاملا حیاتی هستش و باید گفتش که سپاه پاسداران و زیر مجموعه اون نیروهای قدس سپاه پاسداران یکی از خطرات مهمی و چالش‌های مهمی هستند که اسرائیل با اون باید مقابله بکنه. استقرار سپاه پاسداران در سوریه، انتقال سلاح از طریق سپاه پاسداران به حزب الله لبنان باز از طریق سوریه و عملیات سایبری و عملیات جنگی دریایی و عملیات تروریستی دیگر همه از نظر اسرائیلی ها زیر سر سپاه پاسداران هستش. و اگر آنچه که از رسانه های خارجی اومده من بخواهم متذکر بشم، باید گفتش که اسرائیل هم در مبارزه و در جنگ با سپاه پاسداران کارهای بسیاری انجام داده که از اونها اختصاصی که کار اختصاصی ایران اینترنشنال بود آنچه بود که در داخل ایران، در داخل تهران بر علیه سپاه پاسداران انجام شده. درسته فرداد. البته آقای بایدن فردا قرار است که یک برنامه بسیار فشرده‌ای داشته باشه، کنفرانس خبری خواهد داشت در ساعت 2 بعد از ظهر وقت محلی. من و تیم خبری ایران اینترنشنال هم اونجا خواهیم بود. بابک و اشکان هم همراهی خواهند کرد ما رو برای پوشش خبری باقی مانده سفر آقای بایدن به اسرائیل و کرانه باختری. ممنونم از تو آرش علایی و همینطور بابک اسحاقی و اشکان صفایی که از اورشلیم با ما بودید. ممنونم از شما. میدونم که همونطور که خودت هم گفتید در روزهای پیش رو هم این پوشش چه در اسرائیل و چه در عربستان سعودی در ایران اینترنشنال و برنامه مختلف ما ادامه خواهد داشت. همونطور که بهتون گفتم رئیس جمهوری اسرائیل در گفتگوی با شبکه 12 اسرائیل گفته که سپاه پاسداران حتی اگر به قیمت شکست مذاکرات احیای برجام هم این تمام بشود در لیست فهرست گروه‌های تروریستی باقی خواهد ماند. و در پاسخ به سوال خبرنگار که پرسید آیا گزینه نظامی هم در مقابله با ایران اگر ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه مد نظر رئیس جمهوری آمریکا هست یا نه، گفت بله. البته از لغت زور استفاده کرد، نه نظامی، ولی میدونیم که منظورش چه بوده. ناصر کنعانی سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی خواستار آزادی اسدالله اسدی و حمید نوری، دو مقام حکومتی سابق از زندان‌های بلژیک و سوئد شده. کنعانی گفته برای آزادی دیپلمات محکوم شده جمهوری اسلامی گفتگوهایی با مقامات بلژیک جریان داره. چند روز پیش تلویزیون دولتی ایران گزارشی درباره دستگیری چند شهروند
خارجی منتشر کرد که خبرساز شد. این گزارش ادعا می‌کرد که چند دیپلمات خارجی از جمله معاون سفیر بریتانیا در حال جاسوسی دستگیر شدند. بعد از اون بریتانیا خبر جاسوسی و بازداشت دیپلماتش رو تکذیب کرد. لهستان اما از بازداشت یکی از شهروندانش در ایران خبر داده. تعداد شهروندان خارجی بازداشت شده در ایران کم نیست. اوایل تیر ماه شعبه 7 دادگاه تجدید نظر استان خراسان رضوی محکومیت بنجامین بریر توریست فرانسوی رو تایید کرد. آقای بریر که در زندان وکیل آباد مشهد نگهداری میشه در دادگاه بدوی به 8 سال و 8 ماه حبس محکوم شده بود. بلندین بریر خواهر بنجامین بریر زندانی فرانسوی تبار در ایران از پاریس با ماست. خیلی ممنونم از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. پیش از همه میخوام در مورد وضعیت برادرتون بپرسم، آیا با او تونستید صحبتی بکنید؟ بله، ما میتونیم باش صحبت بکنیم به صورت روزانه. ما در واقع این در وضعیتی که دروش هست رو به عنوان یک وضعیت بسیار بدی توصیف میکنه و خیلی وضعیت بدی رو براش در حال حاضر باش دست پنجه نرم میکنه. چه میگن؟ اتهامی که متوجه او هست چی هست و آیا به شما هیچ نشانه‌ای دادن که شاید حاضر باشن اون رو تبادل بکنن با یک زندانی دیگه؟ ما در حال حاضر هیچ نشانه‌ای رو نداریم، هیچ نشانه روشنی رو در این زمینه. ممکنه سیاستمدارا در این زمینه چیزی گفته باشن ولی در حال حاضر هیچ چیزی نداریم که در موردش اصلا فکر کنیم. نه، متاسفانه در حال حاضر ما هیچ پیامی نگرفتیم. خانم بریر، آیا برادرتون به سفارت فرانسه در تهران دسترسی کنسولی داره و آیا با وکیلی در ارتباط هست؟ وکیلش میتونه به صورت مرتب او رو ببینه؟ بله، ایشون وکیل دارن در ایران و در فرانسه هم یک وکیل دیگه ای دارم. آره، در واقع 3 ماه گذشته کنسول رفته اونجا و ملاقات کرده باهاش و دسترسی داره و در واقع تونسته که از این ترتیب نامه‌هایی رو با هم رد و بدل کنیم. بلندین بریر خواهر بنجامین بریر زندانی فرانسوی تبار در ایران از پاریس، ممنونم از شما. و به این ترتیب میرسیم به پایان 24 امشب. ممنون که در این ویژه برنامه مربوط به سفر رئیس جمهوری آمریکا به خاورمیانه ما را همراهی کردید. تا فردا و برنامه بعدی بدرود.